سرخط خبرها: حمله به معترضان در سالگرد قتل مهسا، حریق در زندان قرچک و شلیک به شهروندی در سقز و بازداشت هانیه توسلی توسط نیروهای امنیتی و انتقال به مکان نامعلوم. مشروع اخبار: حمله به معترضان در سالگرد قتل مهسا، حریق در زندان قرچک و شلیک به شهروندی در سقز. ماموران حکومتی روز شنبه 25 شهریور و در سال روز خیزش انقلابی ایرانیان به یک شهروند در سقز شلیک و او را زخمی کردند. از صبح شنبه حاکم شدن فضای امنیتی شدید در بسیاری از شهرهای ایران گزارش شد. زندان زنان قرچک نیز همزمان با سالگرد مهسا امینی دچار آتش سوزی شد. عصر روز شنبه مهدی رمضانی، معاون سیاسی امنیتی استاندار کردستان، خبر شلیک ماموران امنیتی را به یک شهروند در سقز تایید کرد. رمضانی مدعی شد که او پس از ورود به منطقه ممنوعه برابر مقررات از سوی ماموران مورد اصابت گلوله قرار گرفته و زخمی شده است. پیشتر سازمان حقوق بشری هنگاف هویت این شهروند را فردین جعفری اعلام کرده و گفته بود او در مسیر سقز به بانه و نزدیکی آرامستان آیچی از سوی نیروهای سرکوبگر از ناحیه سر هدف گلوله قرار گرفته است. بر اساس گزارش این مجموعه حقوق بشری، جعفری به بیمارستان شفا منتقل و وضعیت جسمانی او وخیم گزارش شده است. از صبح شنبه چندین شهروند نیز عمدتاً در شهرهای کردنشین ایران بازداشت شدند. علی احمدی و دیار احمدی در روستای آرانان از توابع سنندج، آرمان سهرابی اهل دیواندره، جبار محمودی اهل جوانرود و محمد مرادی نژاد اهل کامیاران از جمله دستگیر شدگان روز شنبه بودند. سعید فتحی پور فعال سیاسی و از زندانیان اعتراضات آبان 98 و محمد معینی وبلاگ نویس هم امروز بازداشت شدند. علاوه بر بازداشت‌ها، نیروهای حکومتی از بامداد شنبه به بسیاری از شهرهای ایران اعزام شده و فضای نظامی و امنیتی بر کشور حاکم کردند. بر اساس ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال، نیروهای امنیتی جاده بانه به سقز را مسدود کرده و سقز نیز هلیکوپترهای نظامی در آسمان شهر و از جمله بر فراز آرامستان آیچی، محل دفن مهسا امینی، به پرواز درآمدند. گزارش‌ها و ویدیوها همچنین حاکی از استقرار نیروهای یگان ویژه در شهرهای تاکستان، گرگان، اردبیل، کرج، شیراز، تبریز، مشهد، مهاباد، شهر ری، تهران، سنندج، همدان، اهواز، اصفهان، رشت، نجف آباد و غیره بودند. ویدیوهای رسیده حاکی از شلیک به مردم معترض در کرمانشاه و حمله به معترضان در صادقیه تهران در شامگاه شنبه است. این ویدیوها به صدا درآمدن بوق خودروها به نشانه اعتراض در شامگاه شنبه در خیابان‌های رشت، کرج، سنندج و کرمان را نیز نشان می‌دهد. تجمعات پراکنده‌ای در چند شهر از جمله تهران، کرج و رشت شکل گرفت که با برخورد خشن نیروهای امنیتی مواجه شد. شهروندان در زاهدان برای برگزاری تجمع اعتراضی به خیابان آمده و شعارهایی از جمله مرگ بر خامنه‌ای سر دادند. همچنین از وقوع حریق در زندان زنان قشقک همزمان با سالگرد مهسا امینی اخبارهایی در رسانه‌های اجتماعی منتشر شد. آتنا دائمی، فعال حقوق بشر و زندانی سیاسی سابق، در شبکه‌های اجتماعی خبر داده زندان زنان قرچک دچار آتش‌سوزی گسترده شده و گارد ویژه و ماموران امنیتی به زندان رفتند. و بازداشت هانیه توسلی توسط نیروهای امنیتی و انتقال به مکان نامعلوم. خواهر هانیه توسلی، بازیگر سینما، در اینستاگرام نوشت خواهرش در ساعت 11:45 شب در منزل شخصیش بازداشت و به مکان نامعلومی منتقل کردند. توسلی روز شنبه در اینستاگرام پستی در یاد بود مهسا امینی منتشر کرده بود.